آیورودا کتابی است که در آن 11,000 نوع بیماری ذکر شده و روش‌های درمان آنها بر اساس ترکیبات پیچیده گیاهی، مواد معدنی و مواد فلزی آمده است. حتی روش جراحی‌های مختلف از قلب، چشم تا مغز را تشریح کرده است. این کتاب صدها سال قبل از به دنیا آمدن پدر طب مدرن بوقراط توسط سوشروترا نوشته شده است و در کتاب آمده است که تمام این دانش را خدای دانوانتاری به او داده است، کسی که از کهکشان راه شیری آمده بود. جهان ما از گذشته‌های دور شاهد رویدادهای عجیب و غریبی بوده است که بسیاری از آنها برای ما حتی با تکنولوژی مدرنی که در اختیار داریم حل نشده باقی مانده است. چرا ویرانه‌های مهمترین شهرهای دوران باستان از زیر خاک سر در می‌آورند؟ از پرسپولیس گرفته تا روم، پومپئی، اورشلیم و غیره. و یا اینکه این بناهای سر به فلک کشیده چیستند؟ این انسان‌های غول‌پیکر کیستند؟ و این نشانه ها از برای چیست و بسیار موارد دیگر که هنوز پاسخی برای این سوالها نداریم. تنها یک تئوری وجود دارد به نام فرازمینی های باستان. این خطوط گروهی از ژئوگلیف‌های بسیار بزرگ هستند که توسط فرو رفتگی یا برش‌های کم عمق در خاک کویر نازکا در جنوب پرو شکل گرفتند. طول کل خطوط بیش از 1300 کیلومتر است و مساحتی در حدود 50 کیلومتر مربع را در بر می‌گیرد. خطوط به طور معمول 10 تا 15 سانتی متر عمق دارند. قدمت آنها به سالهای 500 قبل از میلاد برمیگردد که گفته می‌شود توسط افراد پیش از اینکا ساخته شدند. این خطوط تنها یکی از موارد بیشمار است که ماهیت وجود آنها در ابهام است. با وجود اینکه فرضیه‌هایی همچون ساخت آنها توسط فرازمینی‌ها و یا برای علامت دادن به فرازمینی‌ها و یا آوردن باران وجود دارد. با مطالعه دقیق زندگی باستانیان و آثار باستانی بدون شک با موارد عجیب‌تری برخورد می‌کنید. چرا ستون‌های پرسپولیس 18.5 متر ارتفاع دارد؟ چرا این معبد در هند سر به فلک کشیده است؟ چرا قبر نوح بیشتر از 9 متر طول دارد؟ اصلاً چرا فردوسی رستم را همچون غول توصیف کرده است؟ هیچ اسبی قادر به تحمل جثه رستم را نبوده به جز یک اسب، رخش. آیا اینها نشان دهنده این است که روزی انسان‌های غول‌پیکر بر روی زمین می‌زیستند؟ در سانسکریت بودا با قامتی حدود 9 متر توصیف می شود و از طرفی معبد او را این چنین می بینیم. و در کتاب ایناک می بینیم که ایناک نوش یعنی نوح را در بدو تولد همچون یک غول و البته نورانی توصیف می کند. و البته مقبره نوح هم صحتی بر این گفته پدر بزرگش است. و البته از آنجایی که نوح کشتی را یک نفری ساخت بعید نیست که واقعا کسی شبیه به آنچه که ما غول می نامیم باشد. علم زیست‌شناسی هر گونه دلیلی مبنی بر اینکه گونه‌ای از ما روزی جثه شبیه به غول داشته باشد را رد می‌کند. پس این غول‌ها کیستند؟ ایناک این غول‌ها را نتیجه همخوابی فرشتگان سقوط کرده با انسان‌ها می‌داند. اما در اساطیر سومر باستان به موضوعی اشاره شده که شاید بی‌ربط به این موضوع نباشد. 7 کتیبه باستانی که از موجوداتی به نام آنوناکی میگوید. طبق این کتیبه ها سیاره‌ای به نام نیبرو هر 3600 سال یک بار به زمین نزدیک می شود و این موجودات از این سیاره به زمین می آیند. البته به عقیده زکریا سچین آنها با دستکاری ژنتیکی انسان را آفریدند. طبق نتایج علمی قدمت انسان بر روی زمین بیشتر از 5 میلیون سال است. پس این گفته زکریا سچین مردود است. اما میتوان اینطور پنداشت که با دستکاری ژنتیکی غول‌ها را به وجود آوردند.
چون علم امروزه ما میگوید که اگر بدن انسان هورمون رشد اضافی تولید کند، انسان شبیه غول میشود. برای مثال رابرت ودلو قدی حدود 2.75 دارد. ما میدانیم که وجود چنین سیاره‌ای هرگز ثابت نشده است، اما در 7مین لوح گیلگمش به موضوع اشاره شده است که تعجب برانگیز است. گیلگمش میگوید که برای صحبت کردن با خدا او را به کنار سنگی در دل کوهی بردند که صدای خدا از پشت آن سنگ میآمد. مطالعه بر رویدادهای باستان نشان میدهد که کوه‌ها نقش بسیار مهمی در تمام داستان‌های مربوط به حضور بیگانگان بر روی زمین داشتند. شمال ایران، دماوند، کوهی آتشفشانی که قله آن همیشه با برف پوشیده است و از میان ابرها سر به فلک کشیده است. طبق افسانه‌های پارسی و هندی، این کوه مرکز جهان و محل زندگی انسان‌های نجات یافته از عصر یخبندان و همچنین محل حضور و زندگی خدای میترا است. حدود 3500 سال پیش فعالیت آتشفشانی منجر به ترک خوردن و فروپاشی صخره‌ای شد و غاری بزرگ با ورودی 40 متر عرض و 12 متر ارتفاع که در پشت صخره پنهان بود برای اولین بار نمایان شد. کشفیاتی از بقایای انسان‌های باستانی چون دندان و استخوان در این غار به نام رودافشان تا حدودی این افسانه‌ها را تایید می‌کند. و آنچه درون این غار خواهید یافت چیزی نیست جز یک معبد باستانی، معبد آناهیتا. اما موضوع اینجا ختم نمی شود. عیسی مسیح در سن 12 سالگی ناپدید شد. اینکه کجا بود یک راز است که در آینده به آن خواهیم پرداخت. اما 18 سال بعد و در سن 30 سالگی از سرزمین پارسا و دقیقاً کوه دماوند با قافله‌ای وارد اورشلیم شد و مستقیم به سمت یحیای تعمید دهنده رفت. البته گویا میترا تنها کسی نبوده که در یک غار نمایان شده است. بزرگترین مکان مقدس هندوها هم غاری در دل کوه هیمالیا به نام آمارنات است که پیروان این آیین همه ساله هزاران کیلومتر را طی می‌کنند تا خود را به این مکان مقدس برسانند. طبق باور هندوها این غار بزرگ مکانی است که خدای شیوا حدود 5000 سال پیش در آن حضور یافته است و در این مکان بود که او راز جاودانگی و خلقت جهان را برای همسرش پارواتی فاش کرد. در داخل این غار یک مجسمه بسیار غول‌پیکر از بودا وجود دارد و مردم عقیده دارند که این غار مکانی برای ارتباط با موجوداتی دیگر از دنیای دیگر است. پیروان آیین نیروانا در بوداییسم معتقدند که محل زندگی این خدایان در شهری به نام شامبالا است که به باور آنها این شهر در جایی در دل کوه هیمالیا قرار دارد. هرچند برخی از افسانه‌ها میگویند که ورودی شامبالا در داخل صومعه‌ای دور افتاده و متروکه در تبت پنهان است و توسط کسانی معروف به نگهبانان شامبالا محافظت می‌شود. محققان بوداییسم برای این واقعیت که شامبالا هرگز یافت نشده است یک توضیح بسیار ساده دارند. آنها معتقدند که شامبالا در لبه واقعیت فیزیکی قرار دارد به عنوان پلی که این جهان را به جهانی فراتر از آن متصل می‌کند. اما سادهو یک مرد مقدس در آیین هندو بود. هندوهای پیرو او معتقدند که غارها راه ارتباط معنوی با موجودات دیگر است. اما آیا ممکن است که این باور حقیقت داشته باشد و ما از آنها غافلیم؟ با مطالعه درباره کوه‌ها و غارها به موضوعات مهمتری خواهیم رسید. 11 فوریه 1858 غار ماسابیل 1.5 کیلومتری شهر لورد، فرانسه. هنگامی که برنادت سوبریوس 14 ساله با خواهرش و یکی از دوستانش در حال هیزم جمع کردن در دهانه غار ماسابیل بودند، زنی نورانی به آنها ظاهر می شود که خود را مفهوم پاک معرفی می کند و از آنها می خواهد که یک کلیسا در این مکان ساخته شود. کووادا ایریا، فاطیما، پرتغال. این بانوی نورانی باری دیگر در 13 اکتبر 1930 در نزدیکی غاری به 3 کودک گوسفندچران ظاهر می شود.
بانو از آنها می‌خواهد تا دوباره در همین نقطه همدیگر را ملاقات کنند تا 3 راز مهم را به آنها بگویند. ماجرای کامل را می توانید با کلیک بر روی لینک بالا تماشا کنید، اما اکنون آنچه مهم است مکان این ملاقات است. او در کووادا ایریا در خارج از دهکده آلدوسترل در نزدیکی فاطیما در پرتغال دوباره در کنار یک غار به آنها ظاهر می شود. در جنوب آلمان، مرز بین آلمان و اتریش، کوه و غاری به نام اونتسبرگ وجود دارد که برای دهه‌ها ذهن زمینشناسان و محققان را درگیر خود کرده است، چرا که این کوه از دیرباز با ارواح، جانوران عجیب و غریب، تمدن‌های گم شده، شکست زمان و موجوداتی به نام کوتوله شناخته شده است. حتی گزارش‌هایی از دیده شدن بشقاب پرنده در اطراف این کوه ثبت شده است. اما بیشک مهمترین رویداد این غار حادثه سال 1987 است. در سال 1987 3 نفر وارد این غار شدند و 3 ماه بعد خود را در میان آب‌های دریای سرخ درون یک کشتی در نزدیکی مصر یافتند. و این در حالی بود که حضور ناگهانی آنها در کشتی خودشان و همه را شوکه کرده بود. بیشک رویدادهای کوه اونتسبرگ اتفاقاتی معمولی نیستند که در عصر مدرن ما در حال روی دادن هستند. هرچند که معماهای این کوه و غار هرگز حل نشد، اما علم فیزیک تایید می‌کند که وقتی به درون غار می‌روید به دلیل کاهش گرانش، قانون فیزیکی که ما می‌شناسیم تا حدودی تغییر می‌کند. اینا کسی که هرگز نمرد و گفته می شود که به آسمان ها صعود کرد. او دقیقاً در بالای یک کوه و درون غاری به نام ارواح به آسمان صعود کرد. حالا چنین کسی کوهی دیگر را به نام هیرمان در مرز سوریه و لبنان به عنوان مکانی غیر طبیعی معرفی می کند که فرشتگانی به نام ناظران به رهبری فرشته به نام شیمیاسا به زمین فرود آمدند. در واقع در کتاب ایناک یادآور شده است که فرشتگان از بالای این کوه به پایین می‌آیند. میتوان این گونه تصور کرد که فرشتگان بر بالای کوه فرود آمده و از کوه به پایین آمدند. و یا آیا ممکن است که آنها از جایی از دل همین کوه بیرون آمده باشند؟ در لوح 7 از حماسه گیلگمش درباره این کوه این گونه آمده است که زمین با چرخش در حلقه‌های اطراف کوه هرمان شکافته شد. و البته کوه هرمان مکانی است که عیسی مسیح در بالای آن در حضور 3 تن از حواریون با موسی و الیاس نبی ملاقات کرد. بدون شک با شنیدن این مطالب متوجه شدید که از کوه‌ها و غارها غافلیم. اگر نه، هنوز مکانهای مهمتری میشناسیم. کوه سینا در شبه جزیره سینا، کوه موریا یا کوه صهیون در اسرائیل و کوه جبل النور در شبه جزیره عربستان. بدون شک با کوه جبل النور آشنا هستید. غاری بر بالای این کوه قرار دارد که پیامبر اسلام همیشه به آنجا میرفت. حتی در یکی از مراتب 40 شبان و روز در داخل این غار ماندند. و او درون این غار بود که با فرشته به نام جبرئیل ملاقات کرد. کمی آن طرفتر از کوه هرمان در جنوب صحرای سینا کوه دیگری به نام هورب یا همان سینا قرار دارد. در اول پادشاهان فصل 19 آمده است که الیاس نبی درون غاری بر روی کوه سینا با خدا ملاقات کرد و این کوه همان مکانی است که 500 سال قبلتر موسی برای دریافت 10 فرمان با خدا ملاقات کرده بود. در انجیل این گونه آمده است که قله کوه لرزید و پر از دود و ابرهای سیاه شد و سپس آتشی بر روی قله روشن شد. نکته جالب این است که در بالای این کوه یک غار وجود دارد که به نام غار موسی معروف است، زیرا موسی برای دریافت 10 فرمان 40 شبانه روز بر بالای کوه ماند و او این 40 روز را در داخل این غار منتظر ماند. اما کوه موریا یا کوه صهیون در اسرائیل مکانی است که خدا به ابراهیم نبی گفت که فرزندت را در بالای این کوه قربانی کن که ناگه بره‌ای حاضر شد. سلیمان نبی معبدش را بر فراز این کوه بنا کرد، یعنی مکانی که خدا به پدرش داوود نشان داده بود. و البته اورشلیم امروزی دقیقاً بر روی این کوه قرار دارد.
بیشک درباره سلیمان نبی بسیار می‌دانید که شاید مهمترین آنها تسلط او بر شیاطین باشد. او در وصیت‌نامه‌اش نام 72 شیطان را آورده و یادآور شده است که آنها را درون بطری‌هایی در زیر معبد زندانی کرده است و البته مشخص است که در زیر معبد یک چاه وجود داشته است. و در نهایت مکانی که عیسی مسیح بر فراز آن مصلوب شد تپه‌ای به نام گلگتا، قسمتی از این کوه یعنی کوه موریا است. اما موضوع مهم این کوه وجود غاری است که به نام غار ارواح مشهور است. ورودی این غار از داخل معبد سلیمان بود، اما امروزه این غار دقیقاً در زیر گنبد صخره قرار دارد که سنگی به نام سنگ بستر دهانه این غار را پوشانده است. موضوع مهم دیگر این است که سه ادیان یهودیت، مسیحیت و اسلام این غار را مقدس می‌دانند و به همین دلیل هرگز اجازه مطالعه و کاوش درباره این غار به محققان، باستانشناسان و یا زمینشناسان داده نشده است. اما این مکان برای مسلمانان مقدس است، چون پیامبر اسلام دقیقاً از این نقطه به بهشت عروج کرد، و برای یهودیان مقدس است چون این مکان دقیقاً نقطه‌ای است که ابراهیم فرزندش را برای قربانی کردن آورد. و البته طبق کتاب مقدس یهودیان این غار و سنگ دقیقاً نقطه مرکز جهان است و فراموش نکنید که این نقطه زمانی قبله مسلمانان بود. تمام اینها را بگذارید کنار و به این گوش کنید. مسیحیان این مکان را مقدس ترین مقدسان می دانند، چون اینجا مکانی است که فرشته‌ای خبر تولد یحیای تعمید دهنده را داد. همانطور که دیدید حضور کسانی از فرای زمین بر روی زمین همیشه به کوه و غار مربوط بوده است. کسانی مثل خود خدا، فرشتگان و حتی شیاطین. در 10 کیلومتری جنوب شرقی اورشلیم کلیسایی به نام مولود یا کلیسای مسیح وجود دارد که بیش از 1700 سال قدمت دارد. با وجود جنگ ها، زمین لرزه ها و آتش سوزی ها این کلیسا هنوز پابرجاست. در گوشه از این کلیسا ورودی غاری وجود دارد که محلی درون غار توسط ستاره‌ای علامت گذاری شده است. این نقطه محل تولد عیسی مسیح است. هرچند در برخی از روایات محل تولد او استبل ذکر شده است، چون در آنجا حیوان هم نگهداری می‌کردند. اما نه تنها محل تولد مسیحی غار بود، بلکه حتی آرامگاه او هم درون یک غار بود. و حتی برخی مسلمانان اعتقاد دارند که منجیشان از درون چایی به نام سرداب مقدس در جنوب غربی سامرا ظهور خواهد کرد. بهترین نتیجه‌ای که اکنون از این مطالعات میتوان گرفت این است که باور هندوها درست است و غارها راه ارتباط با دنیایی دیگر است. پس اگر باور هندوها به حقیقت نزدیک است، تکلیف این همه دیده شدن بشقاب پرنده توسط مردم عادی چه می شود؟ با یک مطالعه ساده می توان دریافت که بشقاب پرنده ها آنطوری که ما می شناسیم اولین بار در دوره رنسانس در نقاشی‌ها ظاهر شد، یعنی دقیقاً زمانی که ایده های خلاقانه در حال شکوفا شدن بود. حتی رفتن به آسمان ایناک و یا پیامبر اسلام را با اسب و الاغ توصیف کردند، چون هرگز بشقاب پرنده‌ای دیده نشده بود. اما برای درک بهتر ماهیت بشقاب پرنده ها و اینکه چه هستند و از کجا می آیند، ابتدا باید با دنیای پیرامون خودمان بیشتر آشنا شویم. قطر خورشید 1.39 میلیون کیلومتر است، یعنی 109 برابر کره زمین. قطر ماه 3474 کیلومتر است. و این هم زمین با 12742 کیلومتر قطر. فاصله زمین تا خورشید 148 میلیون کیلومتر است. فاصله زمین تا ماه 384400 کیلومتر است. و فاصله ماه تا خورشید حدود 148 میلیون کمی کمتر است.
زمانی که خورشید گرفتگی کامل رخ می‌دهد، کسی که از زمین به این رویداد نگاه کند، این گونه به نظر می‌رسد که قطر ماه و قطر خورشید کاملا برابر هستند. بله، این تنها به دلیل قطر و فاصله هاست، اما این فقط نمونه ای بود برای درک بهتر نظمی که بر این جهان هستی حاکم است. بیشک می‌دانید که ما انسان‌ها تنها بر روی زمین توان زنده ماندن و زندگی کردن را داریم، مگر در سیاره‌ای که دقیقاً مشابه زمین باشد. حتی تفاوت اندک در دمای سیاره زندگی ما را تحت تاثیر قرار می‌دهد، چه رسد به اکسیژن و دیگر موارد. و بدون شک می‌دانید که تاکنون هیچ سیاره‌ای مشابه زمین در منظومه خورشیدی ما پیدا نشده است. اما دانشمندان مکان‌هایی خارج از منظومه خورشیدی در فاصله 50، 100 حتی 200 سال نوری پیدا کردند که آلفا سنتوری نزدیکترین آنها است و گمان می‌رود که شرایط زندگی را داشته باشند و شاید زندگی در آنجا همکنون در جریان باشد. پس با این تفاسیر آنها هم در صورت وجود داشتن باید دقیقاً شبیه ما انسان‌ها یا موجودات روی زمین باشند. حالا اگر کسی بخواد پیامی رادیویی از یکی از این سیاره‌ها به زمین ارسال کند، اگر فاصله را 50 سال نوری در نظر بگیریم، 473 تریلیون کیلومتر می شود و از آنجایی که سرعت موج رادیویی 299337 کیلومتر در ثانیه است، یعنی 258 بیلیون کیلومتر در روز و این یعنی 50 سال طول خواهد کشید که یک پیام رادیویی به زمین برسد. حالا تصور کنید که یک سفینه فضایی این مسیر را طی کند. سرعت پیشرفته ترین سفینه‌های فضایی ما طبق گفته ناسا 40,000 کیلومتر در ساعت است و این یعنی 960,000 کیلومتر در یک روز و این یعنی اصلاً ما به آنها نمی‌رسیم. حالا تصور کنید که آنها آنقدر پیشرفته باشند که با سرعتی معادل 258 بیلیون کیلومتر در روز حرکت کنند. در این صورت 50 سال طول خواهد کشید تا به زمین برسند و البته سریعتر هم نمیتوان حرکت کرد چون 258 بیلیون کیلومتر در روز معادل سرعت نور است. اما اگر با همین سرعت بیایند بعد از 50 سال مسافرت آنچه نصیبشان خواهد شد این است. بله، جو زمین اجازه ورود بیگانه ها را نمیدهد. اما اجازه دهید تصور کنیم که آنها آنقدر پیشرفته تر از ما باشند که توانایی مطالعه بر روی جو و ساکنان زمین از فاصله 50 سال نوری را داشته و راه حل ورود به زمین را کشف کرده باشند. به گفته دانشمندان در این صورت دیگر وجود خارجی ندارند، به دلیل همان مواردی که ما از آنها برای بقای خودمان وحشت داریم. نابودی خود در نتیجه یک فاجعه هسته‌ای یا هر کشف دیگری که ممکن است عواقب غیر قابل پیش بینی و غیر قابل کنترل داشته باشد. خطر ژنتیکی، تولید بیش از حد اطلاعات، محدودیت ظرفیت مغز فرد که میتواند منجر به تخصص بیش از حد شود، در نتیجه خطرات ناشی از انحطاط مغز را در پی دارد و بحرانی که با ایجاد موجودات هوشمند مصنوعی به وجود آمده است. همانطور که دیدید فیزیک حضور این سفینه‌ها در کره زمین را زیر سوال میبرد. پس آیا تمام اینها یک سکانس هالیوودی است؟ بدون شک نه. چون ما از دنبال کننده‌های کنلوس درخواست کردیم که اگر سابقه برخورد با بشقاب پرنده‌ای داشتند آن را با ما در میان بگذارند و خوشبختانه فیلم‌های زیادی دریافت کردیم که خود ارسال کننده‌ها فیلم برداری کرده بودند. موضوع کرمچاله ها هم منتفی است چون اصلا امکان ورود به کرمچاله نیست. اصلا تصور میکنیم که امکان ورود به کرمچاله ها را داشتیم، اما آیا میدانید چه سرنوشتی در انتظار است؟ ما نمیدانیم طرف دیگر کرمچاله به کجا ختم می شود، از کجا و در چه زمانی سر در می آوریم. و فقط یک موضوع باقی میماند، آن هم این که هیچ ارتباطی بین بشقاب پرنده‌هایی که دیده میشوند و فرازمینی‌های ادعایی وجود ندارد. بله، آنچه به عنوان بشقاب پرنده در آسمان می‌بینید چیزی نیست جز تکنولوژی آینده و این یعنی پنجمین انقلاب صنعتی. بشقاب پرنده بزرگترین اختراع بشر بعد از اینترنت خواهد بود. در نتیجه جهان بسیار پیچیده خواهد شد، حداقل 10 برابر جامعه فعلی. و خواهید دید که زبان انگلیسی دیگر نمیتواند جهان را بیان کند و برای بیان دقیق این دنیای پیچیده باید با هایروگلیف ترکیب شود.
بله، آنچه به عنوان بشقاب پرنده بیگانگان فضایی در آسمان ها مشاهده می کنید چیزی نیستند جز ساخت دست بشر و آنچه به عنوان بیگانگان فضایی می شناسید چیزی نیستند جز اجازه دهید ابتدا باور بودایی ها را با دقت بیشتری بررسی کنیم، زیرا بدون شک یک تفاوت بزرگ بین فرازمینی هایی که ما میشناسیم با فرازمینی هایی که باستانیان با آنها ملاقات میکردند وجود دارد. و البته یک موضوع بین تمام فرهنگ های باستانی مشترک بوده که ما هم به آن اعتقاد داریم: مکان یا شهری که مهد تمدن، علم، تکنولوژی و زیبایی بوده و به نوعی ناپدید است. و البته تفاوت در توصیف و نام این مکان نمیتواند این واقعیت را پنهان کند که همه این افسانه ها در مورد یک مکان به خصوص هستند و به باور باستانیان دقیقاً نقاط مرجعی برای ورود به آن شهر وجود دارد. برای مثال شهر افسانه‌ای آتلانتیس که یک نام یونانی است و افلاطون آن را توصیف می‌کند و هرگز پیدا نشد. شهر افسانه‌ای شامبالا که یک نام چینی تبتی است و مردمان آسیای مرکزی از آن دقیقاً شبیه آتلانتیس رویایی یاد می‌کنند. تمدن آگارتا که برای اولین بار توسط الکساندر آلویدر غیبگوی فرانسوی در قرن 19 بر سر زبان‌ها آمد و او موقعیت این شهر افسانه‌ای را در زیر کوه‌های هیمالیا اعلام می‌کند. یعنی دقیقاً در منطقه‌ای که گفته می‌شود شامبالا قرار دارد. و یا شهر افسانه‌ای قبیله ماکوگزی در امریکای جنوبی که گفته می‌شود در اعماق زمین هستند و یا نژاد آریایی‌ها که در اعماق زمین در قطب جنوب هستند و برای اولین بار توسط ریچارد ایبر بر سر زبان‌ها افتاد. در نوشته‌های مصریان باستان هم به موضوعی اشاره شده است که گفته می‌شود فرعون‌های مصر با شهر و یا دنیای زیرین ارتباط برقرار می‌کردند. همانطور که شنیدید تمام این افسانه‌ها شبیه هم بودند، فقط با نام‌های متفاوت. اما جالب این است که تمام این فرهنگ‌ها ورودی این مکان‌ها را داخل غار در دل کوه می‌دانند. حتی در نوشته‌های مصریان باستان گفته می‌شود که فرعون‌های مصر با دنیای زیرین از طریق تونل‌های مخفی پنهان شده در اهرام به آنها دسترسی داشتند. اما آیا شما می‌توانید باور کنید که این افسانه‌ها حقیقت دارند؟ خب تنها با عقل یک انسان امروزی به شواهد بنگرید، سپس خواهید دید که نه شهر بلکه شهرها وجود دارند. و این در واقع اشاره به درگاه‌های متفاوت برای ورود به بعدهای متفاوت است. اجازه دهید نگاهی به آستک‌ها و مصریان باستان بیاندازیم. کشفیات محققان و باستانشناسان ثابت کرده است که اهرام آستک‌ها و اهرام جیزه برای مهار و هدایت انرژی به قسمت مشخصی طراحی شده است. در تصویر سه هرم بزرگ آستک‌ها در شهر تئوتیهوآکان را می‌بینید که به طرز مرموزی شبیه به یک مدار رایانه‌ای با دو تراشه پردازنده بزرگ هستند. و البته دانشمندان دریافتند که در ساخت این اهرام از میکا استفاده شده است و بیشک می‌دانید که از میکا در صنعت برق و در خازن‌های استفاده می‌شود که برای فرکانس‌های بالا و فرکانس رادیویی بسیار ایدئال هستند. و همانطور که می‌بینید این سه هرم دقیقاً با اهرام جیزه و اهرام چین همراستا هستند. طی تحقیقاتی دانشمندان LZH و گروه تحقیقاتی بین‌المللی دانشگاه ITMO روسیه دریافتند که هرم بزرگ جیزه انرژی الکترومغناطیسی را دریافت، جذب و در اتاقهای داخلی و در منطقه‌ای دقیقاً در زیر سازه متمرکز می‌کند. این تحقیقات در مجله فیزیک کاربردی منتشر شده است. نور خورشید همان انرژی الکترومغناطیسی است و اهرام این انرژی را مستقیم از خورشید جذب می‌کنند. این هرم انرژی الکترومغناطیسی را جذب کرده، از اتاقهای موجود عبور می‌دهد و دقیقاً در قسمتی در انتهای هرم متمرکز می‌کند. اما چرا؟
شهر جیزه در قدیم به رستا و به معنای دهانه معابر شناخته میشد و این نام همان منطقه ای از ورودی به جهان زیرین مصر باستان است که به دوات معروف است. دوات یعنی ورودی به جهان زیرین، فراعنه که با جهان زیرین در ارتباط بودند و ساختمانی که انرژی را جذب و به یک نقطه به خصوص هدایت می کند. آیا ممکن نیست که این متمرکز کردن انرژی الکترومغناطیسی در این قسمت برای باز کردن دروازه‌ای به جهان زیرین یا به عبارت دیگر جهانی دیگر باشد؟ و یا برای فرستادن مستقیم یک شخص به بعدی و یا مکانی دیگر؟ بله این چنین است، مخصوصا اگر بدانید که هرم خوفو با زبان یونیورس یعنی زبان جهان هستی بنا شده است. عدد پی، نسبت طلایی یا فیبوناچی، و یا اینکه این هرم از 365 سنگ مکعبی شکل ساخته شده است که دقیقاً برابر است با تعداد روزهای چرخش یک دور کره زمین به دور خورشید. و البته اگر مختصات جغرافیایی هرم را به دست آورید، اعدادی می‌بینید که دقیقاً مشابه اعداد سرعت نور هستند. پس این فرضیه که این هرم برای ارسال خود شخص به بعد دیگر یا مکانی دیگر بنا شده است قوی تر است. البته دلایل مهمتری هنوز مانده است که این موضوع را تقویت خواهد کرد. به گفته فردی سیلوا در طول تاریخ ما به آرامی ارتباط خود را با زمین از دست داده‌ایم، اما در دوران باستان نیاکان ما مکانهای خاصی را که از نظر انرژی غیر عادی تلقی می شود شناسایی کردند که در این مناطق می توان یک سری معابد یافت، مکانهایی که شما را از قانون فیزیک زمین مبرا می کنند. از آنجایی که از ابتدا همه موجودات ذکاوت حقیقت را اشتباه گرفته و نادرست را پذیرفتند، بنابراین دانش پنهانی به وجود آمد. و اگر سوال شود که چه کسی دانش واقعی را در اختیار دارد، پاسخ این است: استادان بزرگ کوهستان برفی. بدون شک ارتباطی بین ماهیت این خاصیت اهرام و غارها وجود دارد. اگر ویدیوی چشم سوم را تماشا کرده باشید، توضیح دادیم که فرکانس انسان در حالتهای مختلف در حال تغییر است که بالاترین آن 1000 هرتز است. بله، این حالتی است که انسان را به آسمان‌ها وصل می‌کند. در اینجا موضوع مهمی وجود دارد که نه تنها به آسمان رفتن ایناک را توجیه می کند، بلکه راه آمدن فرشتگان و شیاطین و یا جنیان به دنیای ما را هم توجیه می کند. در آیین باستانی میتراس و بوداییسم به موضوعی اشاره شده است که می گوید تنها یک استاد علم خروج را دارد و برای خروج کردن نیاز به 1000 کیلووات انرژی است. اگر نمیدانید منظور از خروج کردن یعنی چه، به باور بودایی ها یعنی رفتن به شامبالا و به باور دیگران رفتن به بعدی دیگر. از زمان تهیه ویدیوی اسرافراماسونری یک سال همواره ذهنم را مشغول کرده بود. چرا اولین شرط عضویت در لوژ فراماسونری ایمان داشتن به خدا بدون در نظر گرفتن یک مذهب خاص است و به گمانم پاسخ را یافتیم. بالاترین حالت انرژی در انسان زمانی است که در حال فکر کردن به خدا و شکرگزاری است. وقتی عده‌ای دور هم جمع شوند و همزمان این عمل را انجام دهند، انرژی زیادی در محل تولید می شود. در این زمان یک استاد توان بیشتری برای وصل شدن به کانی ها دارد، اما او هنوز نمی تواند خروج کند، زیرا برای خروج نیاز به 1000 کیلووات انرژی است. یعنی 241,768,111 نفر دور هم جمع شوند و همزمان به خدای خودشان فکر کنند. بله، مکانهایی هستند که ایجاد این انرژی را آسان می کنند.
هرم بزرگ خوفو، هرم خورشید و غارها. یکی از دلایلی که تمام معابد میترا در غار و یا زیر زمین است همین می باشد. اما همونطور که قبلتر گفتیم، راهبه‌های تبتی که از آنها بیشتر با نام نگهبانان شامبالا یاد می شود، نه تنها باور دارند که شامبالا وجود دارد، بلکه راه رفتن به این شهر را هم می دانند. در 11 دسامبر 2015 یک راهبه به نام لاما توبزر در سیداکانتی برای رفتن به شامبالا شروع به تمرین نوعی مدیتیشن کرد. طبق گفته راهبه‌های تبتی این تمرین برای رفتن به 10,000 سال قبل و به شامبالا است و در حقیقت به شخص اجازه ورود به بعد دیگر را می‌دهد. قسمت جالب اینجاست که بدن در طول 7 روز ناپدید می‌شود. مدارک معتبر و غیر قابل انکار از 7 روز مدیتیشن لاما توبزر وجود دارد که نشان می‌دهد بدن او شروع به کوچک شدن می‌کند تا اینکه ناپدید می‌شود. به گفته راهبه‌ها بدن او در نور حل شد.